سلام و وقت بخیر خدمت دوستان گرامی. جلسه بررسی هفتگی رو شروع میکنیم. امیدوارم تا آخر ویدیو باشید چون نکات مهمی راجع به پوزیشن گیری و نحوه ترید خواهم گفت. خب از ایندکس دلار شروع میکنیم. ما توقع این رو هفته پیش یادتون باشه در یورو من گفتم که مسیر چیه، ولی گفتیم که خلافش بره سناریو چیه که توضیح دادیم. هفته پیش ما خب اینجا بود یورو، انتظار داشتیم که دلار، ایندکس دلار ادامه بده ریزش رو، ولی خب این 1-2 سعودی رو رفت، این 1-2 سعودی رو رفته بالا و سیمتری، دقت بکنید، سیمتری ماکسیموم رو که زد دیگه از این حوالی برگشت به سمت پایین. چیزی که مشاهده میکنیم اینه، به نظر من ما یه پایین داریم در دلار، بعد یک بالا و احتمالا بعدش به سمت پایین بریم، ولی خب اینو در یورو هم باید چک بکنیم ببینیم که آیا همچین چیزی رو به ما نشون میده یا نه. بریم در یورو. ببینید ما در یورو اول از پایین ببینید 4 ساعت است، چارت ما 4 ساعت است. چارت لود شه تا من توضیحات رو بدم. خب این که روشنه. بله خب ببینید چارت 4 ساعته یورو رو دقت بکنید. ما یک زرد داشتیم، 2 زرد داشتیم، بعد یک سفید، 2 سفید، یک نارنجی، 2 نارنجی، رفته بالا، یه بیس ساخت اومد پایین. خب الان چیزی که مد نظر هست اینه، شما در یورو اگه خاطرتون باشه بریم دیلی، هدف ما چی بود؟ هدف ما رسیدن به این سیمتری بود، 1/2. حالا باید ببینیم با ساختاری که داره میسازه چجوری میتونه به این بالا برسه. خب چون اینجا یه یک سفید بزرگ داریم که مینیمم سیمتریشو باید ببینه بعد بیاد پایین، چجوری میتونه به اون بالا برسه. یه 1-2 زرد داریم و این اومد یه یک جدید اینجا ساخته، ولی هنوز این اصلاح رو نداده که میبینید من اینجا نوشتم corrective symmetry، هنوز به این نرسیده که بگیم این اصلاح رو داده، پس فعلا یک جدید هست. ما 2 سناریو داریم، میتونه از همینجا بره بالا، یعنی 1-2 زرد، یک سفید، 2 سفید بده و به این منطقه خودش رو برسونه. دومین کاری که میتونه بکنه اینه بیاد یه بیس بسازه، زیر 2 رو نزنه، بگه 1-2 زرد بیس رالی و بیاد مثلا به این ماکسیموم سیمتری 1-2 زرد برسه. این 1-2 زرد سیمتری ماکسیمومش این بالاست، میتونه بیاد به اینجا برسه. پس در حالت کلی ترند تایم بالا لانگ در یورو، ولی از کی حالا میریم بررسی بکنیم. میایم 4 ساعته چارت رو نگاه میکنیم. ببینید در 4 ساعته ما از این بالا یک سفید، 2 سفید، یک زرد، یک آبی، 2 آبی، اومد 3 آبی شد، 2 زرد رفت بالای یک زرد رو زد. این داره چی میگه؟ میگه کل این سایکل بسته است، میشه 1. بعد رالی کرده، تو رالیش اومده یک آبی ساخت، این پایین شد 2 آبی. آیا از همینجا میخواد بره بالا یا میخواد بیا 3 آبی رو بده و این سیمتری که گفتیم سیمتری اصلاحی مربوط به این 2 زرد رو بده؟ این احتمال بیشتره برای من، پس مد نظر قرار میدم که این احتمالاً به سمت پایین دوباره حرکت بکنه. اون وقت دلار هم میتونه چیکار بکنه؟ میتونه این حرکت رو انجام بده، یعنی بیاد پایین و دوباره بره این بالا رو بزنه، بعد برگرده بره به سمت پایین. خب در این یورو الان
ما از روز جمعه که این حرکت رو به بالا شروع شد یه دونه یک ساختیم. فعلا استاپ میشه کجا؟ میشه این یک. این استاپ اصلیه هست. هدف چیه؟ سیمتری مینیمومش میشه اینجا. یعنی تریدی که میخوایم بکنیم این ترید هست و باید دیگه بزنیم بیرون، کاری نداشته باشیم تا کجا میره بالا. این شاید بیاد بره این بالا یک آبی رو بالاش رو بزنه، بگه کف بسته است بریزه، اون وقت ما دو سفید رو باش ترید میکنیم. حالا آیا همینجوری میره؟ این میتونه همینجا یک سفید رو که ساخته اینجا یه دو سفید رو بسازه بیاد پایین بعد بره بالا، یعنی یک دو رو همینجا بسازه. و همچنان میتونه این یک سفید رو که داره اینجا یه یک جدید بسازه، یه دو مثلا اینجا بسازه، بعد اصلا بره برای سه، بعد تازه اونجا یک دو سه ای که داریم تازه بشه دو سفید. پس ما با بازار میریم جلو ببینیم که چی برامون میسازه. در تایم 15 ببینید این پوزیشنی است که دیشب بازار که باز شد من تعریف کردم و تریدش کردم. حالا نه اضافه کردم بهش نه کاری میکنم، یه یک به دو به من میده، من این رو ترید میزنم. مهم نیست هفته پیش استاپ خوردیم، بعد هر هفته شما به فکر همون هفته باشید، به همون پوزیشن فکر بکنید. اینجا یه یک به دو به ما میده، مثلا اینکه کسی اینجا نیم درصد ریسک میکنه یه درصدی اینجا میگیره. خب این اصلاح رو نداده، کل این حرکت هم یه دونه یک جدید هست، بالاش رو بزنه دوباره استاپ ها میاد این پایین و میتونید بر اساس این که شما استاپتون از اینجا جابجا میشه به اینجا، میزان ریسکتون کم میشه، دوباره اینجا ورود بزنید و استاپ ها رو جابجا کنید به این منطقه تا تی پی رو که مشخص کردیم. اینم برای تی پی هست. این کاریه که کلا من برای یورو انتظار دارم بعد بره اینجا برسه، ببینیم اینجا که میرسه آیا در این مسیر دوی اینجا رو میده یا میخواد دو رو همین بالا بده. اگه دو رو داد دوباره میریزه، میتونید اینجا اگه یه یک نزولی دیدید که زیرش خورد سلش هم بگیرید بیاد پایین، دوباره در این ریزش یا نقض میکنه یا یک دو سه میکنه، دوباره اینجا لانگ بکنید، استاپ دوباره همینجا میشه برای سهش. کل کاری که ما داریم انجام میدیم با نوت شماری. اینم برای یورو. حالا بریم برای طلا. طلا به خاطر ساختاری که ساخته و فیوچرزش و خودش یکم با هم متفاوتن. ببینید ما در طلا واقعیتش اینه که ما یه یک اینجا ساخته بودیم، یادتون باشه رنگش رو میکنم قرمز، اینم دوش بود، اومد زیر همشون رو زد نقص کرد. اصولاً طلا داره به من میگه که قبل اینکه بخوام برم این بالا، خب باید بیام این پایین رو ببینم. یعنی این بیسی که ساختم یک در صعودش به مشکل خوردم و باید بیام این پایین، بعد از این پایین بخوام برم بالا. در نظر بگیرید این یک دو سه کامل بوده، این یه بیسه، میاد پایین یه رالی میکنه، بعد این رالی میره به سمت بالا یا حتی میتونه ادامه بده کار رو. یعنی الان کلا ما یه دونه یک اینجا ساختیم، میتونه بیاد اینجا یه دو بسازه بیاد بالا، بالا یک رو نزنه و دوباره بره برای سه، اصلا بریم پایین، هیچ مشکلی نداره. فعلا به خاطر نقضی که در اینجا داشتیم، نقضی که اینجا یک دو بود، ببینید اینجا نقض کرد میگه کف بسته است، ولی از طرفی همین مدل یک دو رو ببینید اینجا انجام داده، یک دو اومده پایینش رو زده. اینم اینجا یه نقص داره، میگه این بالا بسته است. پس باید بر اساس چیزی که دارید ترید بکنید تا ببینیم که میخواد به کدوم سمت بره. سمتش الان زیاد مهم نیست، در یک ساعته. ببینید ما اینجا یه دونه یک داریم، برم تایم 15 اینو نشون بدم. ما میایم اون صعود رو در نظر میگیریم. در این صعود ما یه دونه یک نارنجی داریم. این یک نارنجی سیمتری دوبلش
که میشه اینجا بهش رسیده. با چی بهش رسیده؟ اومده یه یک آبی اینجا ساخته، یه دو آبی اینجا ساخته، اومده یک جدید ساخت، زیرش رو نزد، دوباره رفت دو رو داد، دوباره زیرش رو نزد، بعد در این ریزش اینجا یک دو رو نقض کرد، اومد بالاش رو زد پایین، دوباره بالا رو زد، یه یک جدید ساخت. یعنی ساختاری که الان داره یک آبی دو آبی یک سبز دو سبز. ببینید مینیمم سیمتری این یک دو آبی رو اومده، پس هدفش ماکسیموم سیمتری این یک دوه. پس طلا رو ما باید با استاپ هایی که داریم، الان استاپ اومده اینجا، این میشه استاپ، تی پی میشه این بالا، میشه برای این پوزیشنی که تعریف میشه از همین جایی که الان هست بخوایم در نظر بگیریم اینه. اگه این پوزیشن رو رفت که یک به 5 به شما میده، اگه اینو رفت که فبحل مراد این بالا تموم میشه، میشه دو نارنجی. شما در این منطقه اگه ساختار ریزشی، همون چیزی که در یورو گفتم، یه یک نزولی ساخت زیرش رو زد، سل میکنید. برای چی؟ برای اینکه اینو حتما باید بده این ریزش رو، و شاید هم بیشتر بده، یعنی بیاد کامل بیاد تا اینجا. دوباره این ریزشی که میاد سل دارید، سلتون رو هر جایی که شمارش ریزش تموم شد میبندید و با دیدن ساختار سعودی دوباره لانگ میکنی برای یک دو نارنجی، مگر اینکه در ساختار ریزش بیاد زیر این یک رو بزنه، دیگه شما لانگ نمی کنید. اگرم در اینجا ساختار سعود رو تشکیل داد زیر یک و نارنجی رو نزد و شما ساختار سعودی دیدید لانگ کردید، نهایت یا فری میخورید یا خروج میزنید یا استاپ میشه میاد پایین رو میزنه، میفهمید که پایین میخواد بره و در برگشت به بالا دوباره بر اساس ساختاری که از این بالا اومده شما چیکار میکنید؟ سلش میکنید. حالا شاید بیاد از همینجا بریزه. خب این میتونه این کارو بکنه چون در نود 3 آبیه هستیم. اون وقت میگه من دو نارنجیمو اینجا ساختم. اوکی؟ خب دو نارنجی رو وقتی ساخت یعنی چی؟ یعنی اگه بیاد اینو نقض بکنه شما باید سل بگیرید. سل که شد بازار میاد پایین، سل رو بر اساس ساختار ریزش در جای مناسب میبندید. ساختار صعود رو دیدید لانگ میکنید برای یک دو نارنجی. اگه استاپ شد که هیچ، اگه رفت بالا که سودتون رو میبرید، اگه استاپ شد میفهمید که بازار میخواد بره همون پایینی که من بهتون عرض کردم، یعنی میخواد بیاد این پایین، میخواد بیاد این منطقه. خب اینم برای طلا. بریم برای داو جونز و نزدک. در داو جونز و نزدک خب ساختار یکم پیچیده شد، ولی من یه نکته ای رو اینجا بهتون بگم. برای ببینید یادتون باشه ما این پایین همش میگفتیم که این اصلاح رو منتظرش بودیم، چون پایین یه دونه یک زرد داریم، بعدش یه دونه یک دو سبز داریم که اینجا احتمال زیاد 3 شد با زدن سقف قبلی. پس سقف قبلی رو زده ریخته، این بالا حتما زده خواهد شد. چرا؟ چون ساختار سعودی هنوز داره. یعنی الان اگه این اصلاح رو به ما بده که میبینید من نوشتم کارکتیو سیمتری، اگه این رو بده دوباره میشه یک دو زرد این بالا و ما باید سقف رو ببینیم. همچنان این سقف دست آسیاست در داو جونز، باید سقف رو ببینیم. خب الان در این ریزش داره چی کار میکنه؟ برای اینکه به اینجا برسه میایم این رو میذاریم 4 ساعته. ببینید اومده یه دونه یک دو قرمز رو برای ما ساخته. دو قرمز چرا حتمیه؟ چون ببینید سیمتریش رو اگه بگیرید، این دو قرمز دوبلش رو بگیرید اومده پایین. این نشون میده که اولا ترند نزولیه، چون دوبل یک رو اومده دو ساخته، میتونست در سیمتری مینیموم بسازه اگه نزولی نبود. خب تا زمانی که این بالا رو نزده نمیتونیم بگیم کف بسته است. احتمال 3 رو میدم. این 3 رو چرا میگیم میتونه به این پایین برسه؟ این یک دو رو بگیریم، سیمتری دوبلش رو بذاریم، دقیقا میفته این پایین.
این پایین چیه؟ اینجا صلح بین ایران و اسرائیل اتفاق افتاد. این کف دست آسیا مونده و این سقف هم دست آسیاست. ببینید سیدنی در سقف، اینجا هم لندن، ببخشید لندن در کف، دست نیویورک نیست. هر دوتای اینا باید زده شه. به نظر من اول میاد پایین رو میزنه، بعد میریم بالا رو میزنه. پس اگه اومدیم پایین با دیدن اولین ساختار سعودی، مثلا یک دیلی شادو از پایین، یه کندل چکش به قول همر، یا 4 ساعته یا دیلی یا حتی ویکلی دیدین، یه لانگ هست کف استاپ میذارید و هدف رو میذارید این بالا و سود خوبی میتونه بهتون بده. این باید حداقل میومد این بالا رو میزد، این بالا اومدن رو، چون باید این اصلاح رو بده که داده. یعنی از دیروز که شروع شد این رو داده. من اینجا یه پوزیشن هم براش تعریف کرده بودم. ببینید این همون اصلاحیه که اینجا کرکتیو زدم، اینو باید میداد که داده. پاک میکنم. پوزیشنی که تعریف کردم بازار که باز شد این بود. ما پشت یه یک سفید داشتیم، اینجا رو یه یک آبی بود. گفتم که بالا رو بزنه ورود، پایین هم میشه استاپ. این پوزیشن رو کاشتم. این 1 به 1.5 میده به شما. تارگت رو این نود که قرار دادم، بالا زدن این نود. چرا؟ چون دوبل این یک آبی که اینجا تعریف کردم بالای نوده میافتاد. میدونی که به دوبلش احتمالا نمیرسه. چرا؟ چون ترندش اون سمت نیست. کاری که داره دوام میکنه اینجا یه یک ساخته، اینجا الان یه دونه 2 میسازه. این دوش میتونه بیاد تا اینجا، میتونه از همینجا بره بالا، میره یه 3 میده، میشه یک سفید، میشه 2 سفید، بعد میاد میریزه. یعنی من بهتون پیشنهاد میکنم اگه این 1-2 آبی تموم شد، بالا ساختار سل دیدید سل کنید، چون این یک سفید به نظر من نقض میشه. احتمال اینکه این بیاد نمیدونم این یک سفید شه بعد یک 2 سفید شه بعد 3 سفید رو من نمیدم، مگه اینکه خیلی رنج باشه باز. خب الان اینجا چی شده؟ اینجا هم اومده بعد از این یک آبی که میبینید اینجا زیرش رو فیوچرز زده، به خاطر همین اینو نمیشماریم. اینجا یه 1 ساخته، اینجا یه 2 ساخته، اومده اینجا یه 3 شده، سیمتریش هم داده. الان اومده این اصلاح یک آبی رو داده. اگه بخوای لانگ بکنی باید استاپ اینجا باشه، یا باید منتظر شید که یه نقضی اینجا ببینید، فعلا یک نزولیه، مثلا بیاد یه 2 بده، بیاد بالاشو بزنه بتونید استاپ کوچیک کنید، مثلا اینجا استاپ، یا در این ناحیه ورود کنید، اینجا رو استاپ بذارید، اینجا خروج بزنید. و همین ساختار رو برای نزدک هم داریم. نزدک هم اینجا یه 1 ساخته، اومده بالا، الان 2 رو داده، میاد پایین میره بالا 3 رو میده. اینم برای نزدک. امیدوارم این جلسه براتون مفید واقع شده باشه. تا جلسه بعدی، خدا نگهدار.